پاشین گروه بعدی بره. ایوالله هنون یه کلمه حرف زده زرتی وقت تمام میشه. این دیگه چه سیغه یه ما نفهمیدیم. نکنه تو فکر کردی اینجا هتل پسر محکومی تمام روز که نمیتونی با تلفن ورجی کنی ها؟ اگه این کارتا زیر نظر نبود بازار سیار را مینداختی. موبایل قدرت و بزغاله که دیگه فایده نداره، میتونستیم پول خوبی در بیاریم، اشکالش چیه؟ ایشاله که پسرم باز خواب نباشه صداشو بشنوم. بابا بابا آخ خوربونه اون زبونت برم بچه. چقدر هیجان زده ای؟ به کی میخوای زنگ بزنی ها؟ خونمون الان حتما همشون سر صبحونه. اگه فکرت اینا هم نرفته باشن خواهرم اینا رو میگم. دیگه باید تو زندان بمونه. معلوم نیست، هنوز دادگاهش تشکیل نشده، اما ایشالله زیاد براش حبس نمی بارن. یعنی امیدواریم اینطور بشه. ایشالله که همینطوری میشه. کار تو هم سخته فرخونده جون، زن جوونی هستی، خدا بهت صبر بده. آمین. با اجازتون میشه من برم؟ دیشب اصلا نخوابیدم، همش بار سر گلشن بودم. البته فردام که سر کاری، خوب استراحت کن دخترم. اینجا هستین دیگه، میبینم اتون. میریم ولی دمدمای غروب، تو بخواب. با اجازتون. اخ بیچاره خوشگل، همیشه بختشون اینطوریه. من هم تو جوونیم خیلی کشیدم. توبه. دار دخترم هنوز دارن میخورن. بعد دخترم من سیر شدم. منم باید برم بعضی از پرونده ها رو بخونم. باشه تو هم به کارت برس. فعلا با اجازه، برای جمع کردن میز میام. جمع میکنیم عزیزم، تو کارتو انجام بده. حالش خوب شده؟ نه خوب به نظر میاد. خدا رو صد هزار مرتبه شکر. چایی میخوری عزیزم؟ آره میخورم. آره تو فکری؟ نمیدونم همینجوری. به به میبینم که همه اینجان، همه اومدن.
اگه میخوای بیا یکم راه بری، یه نگاهی هم به اطراف بندازی. باشه برین، منم تا شما بیاین جا پیدا میکنم. باشه. مواظب باش. از بچگیم پیکنیک نرفتم. اگه مطمئن نبودم که تو میای منم پیکنیک بیا نبودم. بریم این طرف؟ بریم. هنوز مزاحمت میشه؟ براک؟ نه بابا، دیگه حتی نزدیک مام نشو. من عذر میگم. آدمش هنوز دورو برات میپلکه؟ نه. نامه یه جدید دادی؟ نامه رو پاره کردم انداختم دور. اگه میتونستین برین آلمان الان همه چیز فرق میکرد. داره هنوزم میتونستین با هم باشین. من اوزو قبل از اینکه بری زندان ولش کردم. هر جا میرفتم آخرش همین میشد. بعد از اینکه شناختمش ولش کردم. چشمات هنوزم میپرسه، چشمات هنوزم زخمیه. حق داری، اون یه ذره هم ارزش نداشت که بخوام این بلاها رو سر خودم و خانوادم بیارم. از کارهایی که با تو کردم خیلی پشیمونم. خیلی خوبی، بریم دیگه. میشه من یکم برم پیش آبجی صدفینا؟ البته. آره برو. ما هم یه دست تخته بزنیم آقا تحسین. بله با کمال میل. من برم تخته رو بیارم. بیار دخترم. صدفم طراحیش خیلی قشنگه ها. بله همینطوره. عکس پسرتونو کشیده دیدم، خیلی قشنگ بود واقعا. حتما به شما هدیه میکنه، شاید هم بده به فرخونده خانم. کی؟ صدف، صدف. عکس شوکتتونو با قلم کشیده داشتم اونو میگفتم، تو اتاقش دیدم. شما تختتونو بازی کنین، منم برم قهوه درست کنم. تو بشین یکم نفس بکشم. نمیگی چی شدم، میگی قراره چی بشم. کاش که همه کاسه کوزه ها یه دفعه نشکنه.
فرکانس آدم خراب که بشه اینطوری عذاب در میاد. لطفاً کل کل نکن. به حرف شازده گوش کن قادر، فرکانسم هم که خرابه، هرسم و سر تو خالی نکنم. بازم معلم بازیش گر کردنه. آره بابا بل کنی، مجبورم. آره دیگه چیکار کنم، زورش زیاده. حالا تو دخالت نکن، تو حواسه به کار خودت باشه. صدا رو ببر، شازده پسر میخواد با خانوادش حرف بزنه. بله فرخونده. بله شوکتم. شوکت شناختم. از تلفن کارتی زنگ میزنم. چیکار میکنی؟ خوبم. بده مامان جان اینو بده به من. خلخ برو منم آب بیارم. دیروز چرا نیومدی؟ اومدم. ساعت ملاقات تموم شده بود؟ نه وقتی اومدم پیشت وقت ملاقات تموم نشده بود شوکت جان. با شوکت حرف میزنی؟ ای پس واسه چی نیومدی منو ببینی؟ من چیزی که باید میدیدم و دیدم شوکت. با عشق دست تو دست بودی. این مزخرفات چیه که میگی؟ صدفو که نمیگی ها؟ البته که صدفو میگم. وقتی تو رو با اون دختره دیدم واسه اینکه چیزی نگم گذاشتم رفتم. اشتباه برداشت کردم اونطوری که دیدی نبود. از سر کار بدو بدو اومدم که ببینمت. شما رو که اونطوری دیدم. گوش کن چی بهت میگم، تو که نمیدونی من به صدف چیا گفتم. نمیخوامم بتونم. فرخنده بچه بازی در نیار، حداقل اینجا با من اینطوری نکن. تو رو خدا گوش کن، اینطوری که تو فکر میکنی نیست. یه لحظه با هم دست تو دست شدیم. ببین کارتم داره تموم میشه. گوش کن بهت چی میگم، دوباره بهت زنگ میزنم. اصلا نشد صحبت کنم. همینطوره. نمیشه کارت دفعه بعدم رو الان استفاده کنم؟ نه نمیشه. الو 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 مامان منم ارکان. خیلی حالم بده. حق داری دخترم، حق داری. دست تو دست بوده. الان دیگه با اینایی که تو گفتی من خودم رو مقصر میدونم. چند روز پیش گفت تو اصلا اونو دوستش نداری. بهتون گفته بودم که تو کشتی همدیگه رو دیدی. تو نقاشی های شوکت رو دیدم. گفت اصلا تو اونو دوست نداری. بی ادب رو ببین. ماما چی شده؟ هیچی عزیزم، چیزی به بیرونیا نگیا. شاید اشتباه دیدی دخترم ها. شوکت چی گفت؟ چی بگه تته پته میکنه، آدم حیرت میکنه. خیلی به هم ریختم. به هم نریز دخترم، به خاطر یه بی دست و پا به هم میریزی؟ ول کن قلم پاشو میشکنم به فهم دنیا دست کیه. تو هم گریه نکن دیگه، احمق به خودش بعدی میکنه. به خدا شوکت به اون رو نمیده دخترم، تو نگران نباش. من الان میرم گوششو میکشم، با مادرش حرف میزنم. نه لطفا تو روی هموایی نیستین، من نمیخوام، ارزششو نداره. چطوره؟ خیلی خوبه، ادامه بده. آب میوه میخوری؟ مرسی.
صدف برو کنار اذیت نکن. خیلی از دست عصبانیم. نقاشی رو پاره کردم. نقاشی اینجا رو پاره کن، بنداز دور اینجا رو. به خودت بیا، چی کار میکنی؟ به خدا اساس کشی میکنم از این محله میرم، میریم همون شهر بابات نزدیک عموتینا، یه خونه میگیریم همونجا میشینیم. نه شوکتی هست نه فرخونده. آره هم تو راحت میشی هم من. شاید بهترین کار همین باشه که از اینجا بریم. دستشم گرفته، چقدر زشت. شوکت احتیاج داره یکی دستشو بگیره. حتما باید به یه منظور دیگه بگیریم. دختره با چشمای خودش دیده، داره پیازداغشو زیاد میکنه، یه طوری حرف میزنه انگار فرخونده رو نمیشناسه. نه نه نه، یه بار نه، دوبار نه، همش فرخونده رو ساکت میکردم، اما کاملا واضحه دیگه، معلومه که زیر زیرکی دنبال فرصته. نقاشی مقاشی یعنی چی؟ اگه نیتش بد نبود وقتی ما اونجا بودیم میومد. بله شاید ترسیده ما اشتباه برداشت کنیم. چه جالب که همونطورم شد. فرخونده خیلی ناراحته، ببین چطوری گریه میکنه، حق نداره اونو ناراحت کنه. من از عشق اون میترسم، از چیزایی که اون پشت عشقش پنهون میکنه و هیچکی با خبر نمیشه میترسم. خستگی موند برامون، همینو بس. تا اونجا برداشتن لباس عروس دنبالشون کشوندن، دوباره کاسه کوزه رو جمع کردیم برگشتیم که چی؟ عکس بگیرن، بشینن دور هم غذا بخورن. شب بخیر فکرت جون. بچه ها خوابیده؟ بهتره بگم قش کردن. شب بخیر. شب بخیر. نه بابا خوب شد نیومدین، میومدین که چی بشه آخه، عذاب بود، چیز دیگه هم نبود. واسه یه لفظه واسه
بیخوا الان راحت حرف بزنیم. رفت. اینم از چای خستگی. دست درد نکنه عزیز دلم. کل روز درست حسابی حرف نزدی. چته؟ چیزیم نیست. چیزیم نیست. برو، نکنه ندونسته کاری کردم. نه بابا، چه کار میخوای کرده باشی؟ از مامانم اینا ناراحت شدی؟ نه بابا، مگه میشه همچین چیزی؟ این حرفا چیه میزنی؟ از صبح صورتت ناراحته، انگار کسلی. به خاطر کار ناراحتی؟ ببین، من اونقدر خوشحالم که حد نداره. در واقع به خودمون مربوط نمیشه. فرخنده دروغ میگه. فکرت نکنه فهمیدی پولو گرفته. کدوم پولو؟ بگذاریم، چی شده؟ امروز صبح پیرشگیه رو که گرفتم، دیدم فرخنده از ماشین یه مردی پیاده شد. چطور؟ دم ساحل پیاده شد، نگران اطرافش رو نگاه میکرد، انگار که نمیخواست کسی ببینتش. گفتم شاید من اشتباه میکنم. یعنی میشه بعضی موقعا تو را دوستتو میبینی، بعد برای اینکه راهش دور نشه پیاده میشی. پیش میاد. اما وقتی اومد خونه حرفایی سر میز زد که فهمیدم داره دروغ میگه. با یه ترسی هی توضیح میداد، سوار این شدم، سوار اون شدم. یعنی گناهکاره؟ منم ذهنم درگیر شد. راستش حس خوبی ندارم. معلوم شد پشت اشکاش چی پنهون بود. معلوم شد. جانم گلشن، تمام روز از فضولی مردم. دختر چرا زنگ نمیزنی؟ هی زنگ میزنم تلفنت خاموشه. به خونه نخواستم زنگ بزنم. خوب کردی. کجا بودی؟ خونه بودم، تمام روز خوابیدم. چی شد بگو؟ واقعا پیش اون موندی؟ گلشن، من عاشق شدم. شوخی میکنی؟ قسم میخورم دارم میمیرم. داری دوباره خودتو گول میزنی. از لج شوکت رفتی پیش لوانت، الانم چون احساس گناه میکنی وانمود میکنی که عاشق شدی. من تو رو خیلی خوب میشناسم فرخنده. الان خودم نمیشناسم. قسم میخورم، قسم میخورم دارم پرواز میکنم، پرواز میکنم. واقعا اون بالام، نمیدونم چی کار کنم. به غیر از لوانت به هیچی نمیتونم فکر کنم. کار کنیم علی رضا؟ میگم فردا با نایر خانم حرف بزنم. خواهش میکنم ناراحتش نکن، وضعیت حساسه. مطمئنم نایر خانمم به اندازه ما ناراحته. یعنی میدونه رفته دیدن شوکت؟ کاش وقتی دیدیش به منم میگفتی. حالا که میخواست بیاد ملاقات با ما میومد و میرفتی که. خب نمیخواست کسی ببینتش، منم نخواستم خجالتش بدم. چجوری پای این دختره رو ببرم؟ از یه طرف فرخنده، از یه طرف نایر. خدایا خودت به فریادم برس. خیلی ازت ممنونم. خیلی بهم خوش گذشت. به من خداحافظ. روز خیلی خوبی بود. بعد از مدت ها راجع به تمام چیزایی که نمیدونستم و میخواستم بدونم حرف زدیم. تو دانشگاه میبینمت.
نجلا. هنوز ناراحتم. هنوز عذاب میکشم. شاید احتیاج دارم تو من آروم کنی. من قدرت جنگیدن ندارم جیم. میترسم. من بیشتر میترسم. ولی میخوام با تو باشم. تو رو میخوام. تو چت شده؟ چیزیم نیست. شب بخیر. شب بخیر. بله نجلا. بله آبجی. تنهایی؟ نجلا گرسه. سلام. اومدی دخترم؟ تازه اومدم، دوستام آوردنم. پیکنیک چجوری گذشت عزیزم؟ خوب بود مامان جون. شلوغ بود؟ همه بودن. آه خوبه. من خیلی خستم، میرم بخوابم. باشه، صبح قشنگ برام تعریف کن. شب بخیر عزیزم. شب بخیر دخترم. شب بخیر. الان تنها. نجلا بابا اینا باید همه چیو بدونن. نمیشه. بهت گفتم که اوضاع نباید به هم بریزه. برعکس، اوضاع باید به هم بریزه. من چیزای دیگه ای هم میدونم. ای سردم شد، لرز کردم. بریم بخوابیم عزیزم. پاشو. من لیلا رو ببینم بیام. باشه عزیزم. بفرمایید. بیا بابا جون. لیلا چطوری دخترم؟ استرس داری؟ تا امتحان یه هفته مونده. میدونی کجا برگزار میشه؟ بله، پاکتو فرستادن محل کارم. بده به من برم فردا محل امتحانتو پیدا کنم. ولش کن بابا جون، هرچی باشه من که با راننده میرم سر جلسه. فردا میدم بهش بره ببینه خودش. فهمیدم. اما اگه بخوای منم میتونم برم. ممنون، لازم نیست. چطوری؟ خودتو برای امتحان آماده میکنی؟ نمیدونم، خیلی استرس دارم. استرس نداشته باش، به خودت اطمینان کن. شبت بخیر دخترم. شب بخیر بابا. ممنون از حمایتت. برای اینکه تسلیم نشدی من از تو متشکرم. صحبت کردی؟
با نجلا حرف زدم. اما بابام باید همه چیو بدونه. مطمئنی؟ آره خیلی مطمئنم. اینطوری ادامه پیدا کنه مشکلات بزرگتری هم پیش میاد. دنبال این میگردی؟ دوباره تو وسایل من فضولی کردی؟ بگی. بهتره به جای فضولی بگی میخواستم مداخله کنم، اما بعد تصمیم گرفتم شریک جرمت نشم. به خاطر هرچی که از بابام پنهان کردی مقصری واسه تمام اشتباهات. دستتو باید زیر ساتور بذاری. از این مسائل نمیشه فرار کرد. چی شده؟ آدم چقدر اینجا عاجزه. من باید برم بیرون. دیگه نمیتونم تحمل کنم. نمیشه. این مرحله دومه. تو مرحله بعدم باید توکل به خدا رو یاد بگیری. قبول کنی. من زودتر باید برم بیرون. هر چه زودتر. بورس باز نشده من ببرم اینا رو به لوانت خان نشون بدم. نمیتونین بریم تو، گفتن کسی نیاد. چرا؟ یه خورده گرفته بود. چی شده؟ یکم دیگه یه قرار مهم داره. روز بخیر اصل خانم. داخله؟ بله خانم، منتظر شما. من این خانمو میشناسم ولی یادم نمیاد کجا دیدمش. نامزد آقای لوانته. جدا نشدن؟ حتما منظورت همون نامزد سابقه دیگه. ظاهرا دوباره داره همه چی درست میشه. یه مدت یه تلفنی با هم حرف میزنم. میرم پیش نایر باهاش حرف میزنم. چاره ای نیست، اگه هیچی نگم کار خرابتر میشه. به جای فرخنده صدف ناراحت بشه بهتره. بازم دختره رو نرنجون خیریه. دختر جوونه، غرورشو نشکن. من میخوام با نایر حرف بزنم. با صدف چی کار دارم؟ چرا نجلا هنوز نیومده پایین؟ نجلا؟ نجلا نمیای پایین بریم؟ من کار دارم. چرا الان میام بابا جون. آی.
ای وای خیر باشه نه یه رومت. فکرت صبح بخیر. خوش اومدی. خوش اومدی. مرسی بابا. فکرت چی شده دخترم؟ نکنه اتفاق بدی افتاده؟ نمیدونم خوبه یا بده، اما باید واقعیت رو بدونی. دیشب اصلا نخوابیدم. خواستم قبل از هر کاری بیام به شما هم بگم. چی شده؟ الان سکته میکنم. ما فرخنده به هممون خیانت میکنه بابا. پولو از عز گرفته. اینم قبض بانک. اما از اون مهمتر، خیلی راحت داره به شوکت خیانت میکنه. شعله یه سوزان دروغای یه دروغگوی متکبر بالاخره داشت با وزش یه باد سرد خاموش میشد. اما دوباره همه دروغا با تمامی زشتیشون داشتن تو روشنایی روز نمایان میشدن.